درود و احترامات به شما. من بلدم مردم خوشحال کنم. دیدی؟ الان چطور از ادب کرده؟ آدم باید همینقدر شجاع باشه. مگه نه صمیم؟ یکی هم بابای ماست که بدون کارت شناساییش تا سر کوچه هم نمیره. خیلی باهاش گرم نگرفتی؟ ساکت بشین سر جات وگرنه همه چیو بزنم و میگم. اگه با کسی حرف میزنی حداقل هم سطح خودت باشه. تو سطح اینو که اصلا نمیدونی. این خیلی رویای بلندی داره. سلیقه‌شو که اصلا نگو. چه مزخرفی داری میگی؟ ساکت بشین سر جات. مزخرف نمیگم، برعکس از این قابی که من دارم میبینم همه چی خیلی هیجان انگیزه. فقط یه بار مطمئن بشم اون وقت ببین. من جلوی این کتابخونه کار دارم. اینجا؟ آره همونجا وایسینم. آره من توی این کتابخونه کار دارم. خودم برمیگردم خونه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.